آدم افیونی نمیتوند فکر کند برای یک مملکت. جوانهای ما را به تباهی میکشد میکنند. اینها کارهاشون، نتیجه کارهاشون این است که یه مملکت را که قدرتش باید از جوان سرچشمه بگیرد، باید جوان اون قدرت را داشته باشد تا اداره بکند، این قدرت را از جوان میگیرند. این فکر این که چه میگذرد به این مملکت، حکومت ها چه میکنند با این مملکت، محمد رضا چه به سر این مملکت آورد، این فکر از توی کله ها بیرون میرد. تمام توجه، تمام این مغز موسیقی میشد، به جای مغز جدی مغز لحدی می‌نشیند. باید یک آدمی باشد که به سرنوشت خودش فکر کند. این فکر را ازش گرفتند. این آزادی است که آزادی استعماری باید بهش بگیم، غیر آزادی است که در ملت باید باشد.